نکنه تصادف کرده، نکنه دزدیدنش، شایدم گم شده و نمیتونه برگرده خونه. اینا تصاویر ذهن مادریه که بچهش کمی دیرتر به خونه اومده. معمولاً بدترین داستانها و وحشتناکترینش رو در نظر میگیره. یک دلهره کل وجود اون فرد رو در بر میگیره، تپش قلبش بالا میره، عرق میکنه، دستش شروع به لرزش میکنه. این نگرانی و دلهره منحصر به دیر اومدن بچهش نیست، بلکه در رابطه با کارش، خانوادهش، آیندهش و همه اتفاقات کوچیکی که در طول روز میفته باعث میشه اون شخص یک دلهره زیادی رو تجربه کنه و این نگرانی دائم باشه و باعث فرسودگی روانی و جسمیش میشه. این همون چیزیه که ما بهش اختلال اضطراب فراگیر میگیم. اگر شما یا اطرافیانتون از این مشکل رنج میبرید، اینو بدونید که اگر بخواید میتونید اون رو درمان کنید.